خوش آمدین دوستان عزیز به ادامه درس های سیول 3D که درس 22 میشه. میرزا ابراهیمی هستم با یکی دیگر از ویدیوهای اساسی و آموزشی سیول 3D همراه شما دوستان که یک پروژه سرک همراهتان کار میکنیم. امروز میخوایم به ادامه درس های قبلی بالای هورزنتال جیومتری صحبت بکنیم. قسمی که شما میبینین هورزنتال جیومتری یا مشخصات افقی سرک یا گولایه های افقی سرک میخوایم سرش صحبت بکنیم. به این منظور میایم باند خود انتخاب میکنیم، رایت کلیک میکنیم، مستقیم میریم بالای پروفایل ویو پروپرتیز. در این قسمت کلیک میکنیم. شما ببینید که در این قسمت داریم هورزنتال جیومتری. میایم بالای ستینگش کلیک میکنیم و از این جدول بالای ستینگش کلیک میکنیم، مستقیم میریم به این صفحه که شما مشاهده میکنید. در این قسمت شما ببینید ما یکی داریم تانجانت، داریم کرو، داریم اسپیرال و همچنان پوینت آف اینترسکشن. هورزنتال جیومتری ما و شما 4 تا مشخصه می داشته باشه که میخوایم بالای هر 4 تا از این مشخصات صحبت بکنیم. میایم بالای تانجانت خود انتخاب میکنیم. از قسمت فول میگیم اسمال تیک کلیک میکنیم و تیکایش یک اندازه مشخص برش میتیم. اگر متوجه باشین که هیچ وقت میدل کلیک نکنین که فول میای برتون این قسمتش کلیک نباشه. از تانجانت میایم بالای کمپوز لیبلش کلیک میکنیم. در این قسمت ببینید که تانجانت برای ما نشان میده که الش یا مسیر مستقیم طولش 22.93 متر که البته این یک پریویو است، این اندازه حقیقی نمی باشه. میایم بالای کانتنتش کلیک میکنیم. در این قسمت دیگه مشخصات دیگه هم از قسمت پروپرتیز اد میکنیم. مثلا شما در این قسمت ببینین لنز میتونیم اد بکنیم، تانجانت دایرکشنش، استارت استیشن، استارت ایستینگ و نارتینگ و هر مشخصات دیگه. از این قسمت تانجانت دایرکشن اد میکنیم، میگیم اد میشه. این انتخاب میکنیم. از قسمت فارمت یک رنگ زرد برش میتیم. شما ببینید که تانجانت دایرکشن و طولش برای ما نشان میده. میایم بالای کرو. بالای کرو از قسمت اسمال تیک کلیک میکنیم، این اندازه‌اش تغییر نمیدیم. میایم بالای کمپوز لیبل. میایم بالای تیکش. مشخصاتی که در این قسمت برای ما داده یکی عبارت از طولش میباشه و دیگه شعاعش میباشه. انتخاب میکنیم. دیگه چیزی که میخوایم اد بکنیم از این قسمت میایم دلتا انگلش اد میکنیم. این انتخاب. در این قسمت میگیم دلتا انگل دی ای مساوی میشه و دلتا انگل خود اد میکنیم و این کامل انتخاب میکنیم. از قسمت فارمت میایم یک رنگ سبز برش میگیریم. شما ببینید که دلتا انگل و همچنان مشخصاتی که ما در این قسمت اد کردیم در این قسمت بر ما پریویو میشه. این را هم برش میگیم اوکی. میایم در قسمت اسپیرال تکش کلیک میکنیم. وسطش کلیک نباید باشه. میایم بالای کمپوز لیبل. میایم بالای کانتنتش کلیک میکنیم. شما ببینید که LS داریم ما شما که طول سوپر الیویشن برای ما نشان میده. از این قسمت هم میشه که دلتا لنز تانجانتش برش اد بکنیم یا لنزش برش اد بکنیم یا هر چیزی که شما میخواستین یا دلتا انگلش اد بکنیم دایرکشنش. از این قسمت دلتا انگلش برش اد میکنیم. میگم اد و این کامل انتخاب میکنیم. میگیم یک رنگی به این اساس داشته باشه. شما ببینید که پریو بکنین که براتون به این شکل نشان میده. LS. میایم بالای پوینت آف اینترسکشن. در این قسمت کلیک میکنیم. پوینت آف اینترسکشن یک الاینمنت داریم. میگیم یک رنگ سبز برش داشته باشه که در این قسمت براتون پریویو نمیکنه. اگر تکش هم کلیک بکنین تاپ باتم یا را کلیکش پاس میکنیم، میگیم ایش فول باشه. پس میگیم اوکی و همچنان اوکی. شما ببینید تمام مشخصات بالای هورزنتال جیومتری عبارت از طولش میباشه و همچنان زاویه انحراف یا انگل دیتایش یا دلتا انگلش میباشه و همچنان طولش، شعاعش و دلتا انگل و به همین ترتیب تا آخری مسیر سرک به همین شکل ما شما مشخصاتی که اد کردیم دیده میتونیم. ببینید به این شکل میشه که مشخصات شما اد بکنید. خب هورزنتال جیومتری
بعد از او چیزی که میخوانیم عبارت از سوپر الیویشن میباشه. باند خود انتخاب، رایت کلیک میایم بالای پروفایل ویو پروپرتیز. در این قسمت شما ببینید سوپر الیویشن داریم ما شما اندیوایدد به شولدر هست. بالای ستینگش کلیک میکنیم، میایم بالای ستینگش. شما ببینید دوستان عزیز که ما در قسمت خود سوپر الیویشن چند مشخصه می داشته باشیم. یکی نورمال کراون است، لیول کراون است، ریورس کراون است، فول سوپر الیویشن است، شولدر ریلوور و همچنان شولدر کریتیکال پوینت است، شولدر ترانزیشن ریجن است. میایم بالای نورمال کراون، اینو کلیک میکنیم. اینایشه یک بسازیم تیکایشه یگان دفعه. میایم بالای کمپوس لیولش کلیک میکنیم. میایم بالای کنتنتش کلیک میکنیم. شما ببینید که ما ایش چندین مشخصه می داشته باشیم. نورمال کراون میشه که یگان مشخصات دیگه هم از این قسمت ما و شما اد بکنیم که در این قسمت کراس سلوب لیفت اوتساید پیومنت برش اد میکنیم. کامل انتخاب میکنیم، میگیم رنگش یک رنگ زرد داشته باشه. شما ببینید که با این شکل براتون پریویو میشه و شما دیده میتونیم. اوکی میکنیم. میایم بالای لیول کراونش، میدال کلیکش پاس میکنیم. میایم بالای کمپوز لیول، میایم بالای کندنتش. در این قسمت هم میایم کراس سلوپ لیفت اوتساید پیومنت اد میکنیم. کامل انتخاب میکنیم، میگیم این یک رنگ سرخ داشته باشه. ببینید که براتون در این قسمت پریویو میشه، میگیم اوکی. میایم بالای ریورس کراون. در این قسمت دوستان عزیز شما متوجه شوین که رنگش میگیم یک رنگ سبز داشته باشه. ببینید که رنگش سبز میشه. البته در این قسمت شما میتونین که از قسمت پروپرتیز هم اضافه بکنین. مثلا ما در این قسمت کراس سلوب لیفت اینساید شولدر برش اد میکنیم، برش اد شد. این را میگیم اوکی. میایم بالای فول سوپر الیویشن، اسمال تکش کلیک میکنیم. میایم بالای کمپوز لیول. از این قسمت شما ببینین که میایم بالای پروپرتیز. یکی در این قسمت های ساید سلوپ اوتساید شولدرش اد میکنیم، اوتساید شولدر. و یکی دیگه های ساید سلوپ اینساید شولدرش برش اد میکنیم، میگیم یام اد شد و کلیک میکنیم. در این قسمت رنگش میایم یک رنگ متفاوت میگیریم، میگیم با این رنگ باشه. شما ببینید که براتون پریویو میشه در این قسمت و این را میگیم اوکی. و شما ببینید که شولدر ریلوور فعلا سر صحبت نمی کنیم چون با صفحه مقابل مشاهده نمی باشه. میایم بالای شولدر کریتیکال پوینتس، بالا از کلیک میکنیم. ببینید که در قسمت شولدر کریتیکال پوینتس ما میشه که شولدر اد بکنیم. از قسمت کراس سلوب لیفت اوتساید شولدر برش اد میکنیم. مکمل رنگش انتخاب و یک رنگ زرد برش میتیم. شما ببینید که در این قسمت براتون پریویو میشه با رنگ زرد. این را میگیم اوکی. و همچنان سلوپ ترانزیشن ریجن، ساحه ترانزیشن از شما در دیزاین سرک خود کدام چیز اگه خواستین از این قسمت میشه که اد بکنین. فعلا چیز اد نمیکنیم، صرف رنگش میگیم یک رنگ سرخ باشه با ما به این ترتیب که رنگش سرخ میشه. اوکی میکنیم، اوکی میکنیم، اوکی میکنیم و همچنان اوکی میکنیم. شما ببینید که تغییراتی که بالای سوپر الیویشن آوردیم اند آف نورمال کراونش است با فیصدی سلوپش و همچنان مشخصات لیول کراونش است که ما و شما چیزایی که در این قسمت اوتساید شولدرش وقتی که اد کرده بودیم در این قسمت در صورتی که نداشتی رو نمیشناسه، علامت سوالیه میته براتون. و به همین ترتیب شما تا آخر سرگه میتونین که مشاهده بکنین که مشخصات سوپر الیویشن شما رنگایش تغییر کرد و هم چیزایی که شما بالا از اد کردین اعمال شد. خب دوست عزیز این بود از سوپر الیویشن. در این قسمت میخوایم که استیشن هایش هم اد بکنیم. بین باند خود انتخاب رایت کلیک میایم بالای پروفایل، میایم بالای پروفایل ویو پروپرتیز. از این قسمت کلیک میکنیم.
میایم بالای select and style کلیک میکنیم. از این قسمت ما و شما انتخاب میگیم استیشن و میگیم اد. اوکی. فاصله یا اونمو 12.5 میلیمتر که هست ایرا صفر میسازیم به این ترتیب. اوکی کلیک میکنیم. شما ببین که استیشن ها در این قسمت بر ما اد شد. میخوایم میره تنظیم بکنیم. دوباره رایت کلیک میریم بالای پروپرتیز، میایم بالای پروفایل دیتا استیشن، بالای ستینگش کلیک میکنیم و از این قسمت هم بالای ستینگش کلیک میکنیم. در کمپوز لیبل اولی میایم بالای کانتنتش کلیک میکنیم که نامش پروفایل دیتا میباشه. این یک نام دیگه میتیم برش استیشن. انتخاب یک رنگ متفاوت میتیم برش که یک رنگ زرد میباشه. این انتخاب شد. تکست باکس شو هم میگیم 80 باشه. میایم بالای دیسپلیش، چون ما تا ایر اد نکردیم ایر میخوایم اد بکنیم. بان و دیسپلیش این سه تا لیاره آن میسازیم، میگیم اوکی. این تنظیم شد. از قسمت باند دیتیل میایم میره 80 میسازیم و میگیم اوکی. و دیگه دوست عزیز میایم بالای کمپوز لیبلش. پیش از اینکه بالای کمپوز لیبل بریم یک بار اوکی کرده میبینیم به صفحه که حالا باندش ایجاد شده یا نشده. شما ببینید که باندش ایجاد شد. باند از انتخاب رایت کلیک میایم بالای پروپرتیزش، میایم بالای خود استیشن، بالای ستینگش، بالای کمپوز لیبل. از طرف بالا ببینید که استیشن والیو است. ایرا روتیت میکنیم 90 درجه و همچنان به اندازه منفی 12 درجه به جهت منفی محور وای. ای باید تغییر موقعیت بده و همچنان میایم بالای کانتنتش میگیم یک رنگ سبز داشته باشه. به این اساس یک رنگ سبز داشته باشه. اوکی کلیک میکنیم، اوکی کلیک میکنیم و همچنان اوکی کلیک میکنیم. شما ببینید دوست عزیز که استیشن های ما شما به این اساس و همچنان رنگی که بالا از اعمال کردیم و همچنان خود استیشن های ما شما به این شکل شما دیده میتونید که این عبارت از تنظیمات خود پروفایل طولی سرک ما بود که عبارت از فینیش گراوند ها، اکستنشن گراوند ها، ورتیکال جیومتری، هورزنتال جیومتری، سوپر الیویشن و استیشن سرش صحبت کردیم. البته میشه که کندنکاری کات و فیلش هم اد بکنیم. بعد از اینکه ما کراس سکشن گرفتیم در ویدیوهای بعدی براتون تشریحات کردم و این بود از تنظیمات پروفایل طولی سرک. درس بعدی ما بالای عرض سرک یا کریدور سرک یا طبقات سرک خواهد بود. پس ویدیو بعدی ما را هم بیننده باشید.